تعلمون. پس اگر نمیدانید از آگاهان بپرسید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین ولا عدوان الا على الظالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آله و اصحابه اجمعین. عرض سلام و خسته نباشید دارم خدمت شما بینندگان عزیز. امیدوارم در هر کجا که هستین همیشه شاد و خوش و خرم باشین. بار دیگر با برنامه پرسش و پاسخ در خدمت شما عزیزان هستیم که در این قسمت از برنامه از محضر جناب دکتر احسان الله مبارز کارشناس محترم برنامه بهره مند می هستیم. خدمت ایشان نیز عرض سلام و خسته نباشید دارم و بفرمایید. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. من هم خدمت شما و تمام بینندگان عزیز و گرامی خود سلام عرض می دارم و از الله تبارک و تعالی دعاگو هستیم که ما و جمله بینندگان عزیز و تمام امت اسلامی را توفیق عنایت فرماید و در جریان برنامه تا به پایان و بعد از آن تا به پایان عمر مورد لطف و عنایت خویش قرار دهد و ما را به خود و دیگری واگذار نکند. آمین. جزاکم الله خیر. جناب دکتر، سوال اول بینندگان که از طریق SMS فرستاده بودن به این صورت که یکی از بینندگان که اول اسمشون را میم معرفی کردن از شهرستان سبزوار، ایشون فرمودن که سلام علیکم، من شیعه هستم، میخواهم به اهل سنت بگروم، لطفاً اگر میشود یک مختصری در این مورد توضیح بدهید. الحمد لله نحمده و نستعینه و نستغفره و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. بینندگان عزیز و محترم، قسمی که شما همه میدانید و آگاهید، تمام انبیای الهی وقتی که برای دعوت قومهای خود فرستاده شدن و به رسالت و نبوت و رسالت الهی موظف گردیدن، قومهای اونها همه مشرک و منحرف و بیدین بودند. بعضی ها شرک داشتن و بعضی ها حتی با وجود الله تبارک و تعالی معترف نبودن و خود را خدا می‌خواندن. قسمی که قوم ابراهیم علیه السلام بود، نمرود و همچنان فرعون و دیگرانه. الله تبارک و تعالی در دعوت تمام انبیاء علیهم السلام یکی از جمله رکیزه های اساسی و نکته های مهمی که اونجا گذاشته همین است که یعنی به انبیاء علیهم السلام میگوید، انبیاء علیهم السلام به قومهای خود میگوید که شما شرک را بگذارید و توبوا الی الله، به الله رجوع کنید، برگردید و استغفروا و از الله تبارک تعالی طلب آمرزش بخواهید. الله تبارک تعالی گناهان شما را میبخشد. قسمی که در دعوت نوح علیه السلام، در دعوت تمام انبیاء علیهم السلام مطرح شده. پس توبه پالایشگاه تمام گناهان هست، چی از آنچه که انسان از دایره اسلام بیرون میسازه و از دایره محبوبیت به درگاه الله تبارک و تعالی دور میسازه و چی آن چیزهایی که انسان را در ورطه‌های مورد غضب الهی قرار میدهد با آنکه از دایره اسلام و بندگی الله تبارک و تعالی بیرون نمیسازد. در تمام گناهان توبه
محور پالایشگاه است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که توبه هر آنچه را که قبل از او بوده محو می‌سازد و پاک می‌سازد. و لذا انبیاء علیهم السلام هم در دعوتشان همین نقطه را بالای همین نقطه تأکید داشتند که شما از الله تبارک و تعالی آمرزش گناهان سابقه خود را بخواهید و به درگاه او رجوع و توبه کنید. الله تبارک و تعالی تمامی گناهان گذشته شما را میبخشد. پس انسان در هر مرحله از زندگی خود که به الله تبارک و تعالی رو می آورد و متوجه اشتباه گذشته خود می شود، درب و دروازه رحمت الهی باز هست و از بنده خود در هر زمانی که روی آورد میپذیرد، مگر اینکه به مرحله جان کندن میرسد یا اینکه قیامت نزدیک شود و درب توبه بسته شود. بغیر از این دو حالت در تمام حالات که روی میآورد الله تبارک و تعالی با استقبال بنده خود و پذیرایی توبه و رجوع او و عذر و زاری و نیابتش همیشه در انتظار بنده خود هست و از او میپذیرد و بارها و بارها در قرآن کریم به این دعوت داده. و در این جز این که از کفریات و شرکیات و انحرافات و همچنین کسانی که مرتکب گناهان هستند، از گناهان کبیره که مرتکب اونها هستند، گرفتار به اونها هستند، باز استند و رجوع کنند به راه حق و به عمل خود اصلاح بکنند، دیگر اینجا نکته دیگر در میان نیست جز اینکه به توحید رو بیارن و آن شرکیاتی که داشتن بگذارن. الله تبارک و تعالی به همه امت و به تمام بشریت هدایت و توفیق نصیب کند تا به که برای راست بیاین و انحرافات و شرکیات و کفریات و غلطی ها و اشتباهاتی که دارند و ما در بسیاری ها گرفتار هستیم از اونها منصرف شویم برای حق. البته اینجا قسمی که برادران یا آیت الله های اهل تشیع و دیگران شرط میگذارند که دشنام دادن و لعن و نفرین تعداد از بزرگان لازمه پذیرش قبولیت در دینشان هست. این در دین اسلام نیست. حتی دشنام دادن فرعون و ابو لهب و روس و امریکا و اینها شرط برای صحت ایمان و قبول توبه شخصی منحرفه نیست. بدون دشنام دادن از اونها، بدون اینکه به انحراف اخلاقی و به دور از ادبیات اجتماعی رو بیارد، الله تبارک و تعالی توبه بنده خدا به دین حق میپذیرد و این یک امتیاز اسلام هست و امتیاز راه توحید و سنت که هیچ نوع بد اخلاقی را جزئی از معیارهای خود قرار نداده. پس از الله تبارک و تعالی دعاگو هستیم که اون برادرایی که شرطها را برای دین خود گذاشتن اونها را هم توفیق بده که به دین حق و دین اخلاق و انسانیت روی بیارن و از اون بی اخلاقی ها و بد اخلاقی ها منصرف شوند و توبه کنند برای درست و راه اسلام. الله تبارک و تعالی شما را توفیق نصیب کنه و در راه حق ثابت قدم نگه دار. جزاکم الله خیر. سوال بعدی بیننده در مورد مهریه است که گفتن مهریه من 40 سکه است که شوهرم توانایی پرداخت آن را ندارد، اما به جز مهریه حدود 100 گرم طلا دارم که به عنوان زینت استفاده می کنم و می خواهم برای نیازمندی آن را بفروشم. آیا به آن زکات تعلق می گیرد؟ این سوال اولش. آنچه مربوط به زینت و آرایش بوده باشه پایانتر از حدود یعنی نصابی که در شریعت تعیین شده که 85 گرم طلا هست، به اتفاق همه در اون هیچ نوع زکات نیست. اما این که از حد نصاب بالا برود احتیاط همین است. اگر اختلاف نظر هست که آنچه برای زینت بوده باشد در اون زکات نیست، اما آثاری که از اسماء بنت ابی بکر صدیق رضی الله تعالی عنها و تعدادی از صحابه کرام آمده
مبین یمی هست حتی از علی رضی الله تعالی عنه و غیره که برای احتیاط باید زکات پرداخته شود به شرطی که سال را تکمیل کرده باشد و قبل از اون اگر برای ضرورت های خود، برای ضرورت ها و نیازمندی خود یا نیازمندی شوهر یا اقارب رفع نیازمندی اونها او را به فروش میرساند، هیچ نوع زکات در او به اتفاق نیست. جزاکم الله خیر. سوال دیگرش این است که اگر زنی به شوهرش بگوید که از هم جدا بشیم، آیا مشکلی در طلاق پیش می آید؟ اگر در حد مشوره بوده باشد مشکلی در طلاق پیش نمی آید. قسمی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بعد از حادثه که برای 1 ماه از همسران خود جدا شده بود، نزد آنها رفته یک از آنها پرسان کرد که آیا اگر میخواهید با همین نوع زندگی که هست، امکاناتی که وجود دارد با من باشید یا اینکه زندگی مرفه‌تر میخواهید؟ هر یکی از شما اختیار به دستی خودش. هیچ یکی از اونها طلاق محسوب نشد و یک طلاق هم محسوب نشد. پس وقتی که موضوع در حد مشوره بوده باشد و مصلحت، طلاق حساب نمی شود. اما در مرحله حکم بوده باشد، یعنی به صفت مشوره نبوده باشد و با ارائه نظر، بلکه به صفت بیان برای او بوده باشد، در او صورت طلاق واقع می شود. جزاکم الله خیر. سوال بعدی بیننده این است که آیا خوردن گوشت دست کسی که نماز بخواند ولی شرک داشته باشد درست است یا نه؟ اگر در ذبح خود آنچه را که ذبح کرده از دست او ذبح شده، اگر در عموم ذبح خود به نام غیر الله تبارک و تعالی ذبح میکرده باشد، از به نام حسین، علی، پیر، عبدالقادر جیلانی و غیره، هر آن که غیر از الله تبارک و تعالی هست، در او صورت خوردن از ذبیحه او نادرست است. اما در صورتی که به نام الله تبارک و تعالی هم ذبح میکرده باشد و اون ذبیحه به نام الله تبارک و تعالی بوده باشد و در موارد دیگر شرک میکرده باشد، حکم ذبیحه غالبا و راجحا حکم ذبیحه اهل کتاب را به خود میگیرد که تا وقتی که ما متیقن به یعنی ذبح شرکی اونها نبوده باشیم، یا ای که مالی که تقدیم میکنه حرام هست یا نظری شرکی و غیره هست یا به نام غیر الله تبارک ذبح شده، برای ما جایز هست که از اون استفاده کنیم. جزاکم الله خیر. بیننده پرسیدن که اگر انسان به سفر نزدیکی، یعنی به مسافرت نزدیکی هم برود، آیا میتواند نماز را قصر و جمع بخواند؟ مسافرت نزدیکی که مسافرت نزدیکی که کمتر از حد سفر بوده باشد و در عرف عام سفر به شمار نیاید، در اون هیچ نوع قصر یا که شاید منظورش اینه که چون بعضی از رخصتی مذاهب یک حد مشخصی برای طول مسافرت قرار میدن، یعنی از اون حد کمتر باشه. خب اونجا وقتی که از حد معین برای مسافرتی که در اون قصر یا تخفیف رخصت روزه، نگرفتن روزه و صادر می شود و حاصل می شود کمتر بوده باشد، برای او روان است که قصر بخوانه یا که روزه خدا افطار کنه. اما اگر در حد بود که برای او روا بوده باشد، در اون صورت اشکال ندارد. اگرچه یک تعداد از علما حدی زمانی یا که مکانی برای او تعیین نمی کنند و به جای او حد تعیین میکنند که در عرف عام او سفر حساب شود. یعنی عرفاً گفته شود که فلان شخص به سفر بیرون شد، نه اینکه از یک قریه و دیه به دیه دیگری، از گوشه شهر به گوشه دیگری شهر رفت و این را سفر حساب بکنند و این در هیچ عرفی و در هیچ اصطلاح سفر به شمار نمی رود، مگر در موضوع لغوی اینجا معتبر نیست، بلکه معتبر اینجا موضوع عرفی و اصطلاح عرف عامه هست که اون چیز را سفر حساب میکنن یا نه. یعنی نزد کسایی که
مسافه معین برای او قائل نیستن. جزاکم الله خیر. بیننده پرسیدن که من با شوهرم مشکل دارم، شوهرم مشروب میخورد و میآید من را اذیت میکنند، من باید با او چگونه برخورد کنم؟ خب از الله تبارک و تعالی دعاگو هستیم و از الله تبارک و تعالی دعا میکنیم که او بندهش که در اینجا به گمراهی رفته و به راه راست او را هدایت بکنه و توفیق بده. و در اینجا در عموم جزئی از اشتباهات کلی خاندانی هست که با در اینجا در موضوع ازدواج دختر خود با یک مشروبه کوتاهی کردن و نباید که در اول این قاعده که باید دیانتدار انتخاب شود هم در به ازدواج دادنش دختر خود و هم در به ازدواج گرفتنی به ازدواج گرفتن دختری کسی دیگره. در هر دو حالت باید جانب دو موضوع محوری دینداری و اخلاق خوب، چیزی که رسول الله صلی الله علیه و سلم توصیه کردن. بله، من ترضون دینه و خلقه، دینداری بندگیش با الله تبارک و تعالی خوب بوده باشد و اخلاق خوب داشته باشید. این معیار بوده باشد تا اینکه در بعد مشکلات برای اونها ایجاد نشود. و در این حالت میتونه که چون از اصل جریان قضیه ما آگاه نیستیم و این مسئله برمیگردد به موضوعی که در اونجا در وسط چی هست و سوال چی پس منظری دارد، چون بسا اوقات سوالهای فامیلی پشت سر اون چیزهای دیگری هست و آنچه که اظهار کرده می شود از یکی از طرفین چیزی دیگری می باشد. پس نمیتونیم که در این زیادتر چیزی مطرح بکنیم و او چیزی است که برمیگرده به موضوع قضایی و دیگری. پس از الله تبارک و تعالی برای شما و برای اونها توفیق و هدایت میخواهیم و شما هر چی میتونید بیشتر از الله تبارک و تعالی دعا بکنید و با استفاده از خانواده هر دو جانب میتونه که در اینجا در جلوگیری او از عمل شنی هر چی بیشتر اقدام بکنه و کارهای کرده بتوانه، چون خانواده هر دو جانب مهمترین عنصری هستند که میتوانند در اصلاح امور خانوادگی و مشکلات بین دختر خود و پسر خود اقدام داشته باشند. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی پرسیدن که میخواستم بهم بگید چگونه میتوان دعا را باطل کرد؟ بفرمایید. پس با دعای دیگره. دعا را با دعای دیگر. بله، چون دعا با دعای دیگره باطل می شود و از الله تبارک و تعالی بار دیگر دعا بکنه که آنچه که از او بیرون شده، آنچه که دعا کرده موردی نظرش نیست، برای او الله تبارک و تعالی او را نپذیره و دعاهای نیکو خوبه بکنه در مقابل تا اینکه الله تبارک و تعالی عذر ازاله بعدی او را قبول بکند و آنچه که قبلا خواسته بود اون را نادیده بگیرد. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی آقا حمید از زابل پرسیدن که حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم چند تا فرزند داشتن؟ چند تاشون پسر بودن و چند تاشون دختر؟ حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم 3 تا پسر داشتن و 4 تا دختر. 3 تا پسر، چون پسر بزرگشان قاسم که قبل از بعثت و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وفات کردند و دومی عبدالله که لقب طیب و طاهر هم دارن و در جریان نبوت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در مکه وفات کردند و هر دو اینها از خدیجه الکبرا رضی الله تعالی عنها بودند. و آیت انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانک هو الابتر، این سوره در رد کسایی که اظهار خرسندی به وفات عبدالله پسر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم کرده بودند، در رد و نقد اونها شده بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با وفات پسرش بی نام و نشان نخواهد ماند، بلکه نام او تا ابد زنده خواهد ماند. اما شما که اعتراض میکنید، شما که افرادی هستید که
کسانی هستی که نام و نشانی از شما نخواهد ماند مگر به بدی. به هر حال اما دختران پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، دختر بزرگ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم زینب، دومی اونها رقیه، سومی هم ام کلثوم و چهارمین فاطمه رضی الله تعالی عنهن که همه اینها در جریان قبل از نبوت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تولد شدن و همشان جریان نبوت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را درک کردند و با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ایمان آوردند. جزئی از صحابه هم حساب میشوند چون این زمان هم درک کردند. و فاطمه رضی الله تعالی عنها همسر علی رضی الله تعالی عنه و رقیه و پس از وفات اونها ام کلثوم همسران عثمان رضی الله تعالی عنه و زینب هم همسر ابوالعاص بن ربیع رضی الله تعالی عنه بود. و فرزند سومین پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ابراهیم از مادیه قبطیه بود که در مدینه منوره تولد شدند و در عمر 2 الی 2.5 سالگیشان همینجا در مدینه منوره وفات کردند. بله، جزاکم الله خیر. بیننده بعدی پرسیدن که اگر کسی پدرش مرده باشه فرزندانش براش صدقه و صدقه بدهند و دعا بکنند آیا به پدرشون میرسه؟ بله میرسد و منتها در اینجا مهم ای هست که شرایط صدقه و اهل صدقه کسایی که با اونها صدقه داده می شود مراعات شود و این را با تفصیل در برنامه گذاشته جواب گفتیم. نه. جزاکم الله خیر. آقای غفاری از تهران پرسیدن که میخواستم بپرسم غسل جنابت چگونه است و قبل از آن آب منی باقی مانده را چگونه خارج کنیم و چگونه نیت کنیم؟ غسل جنابت قسمی که از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حکایت شده و به نقل رسیده هر چیز زودتر قبل از خواب اگر غسل شود بهتر هست و بعد از خواب هم که غسل شود هم اشکاله ندارد. طریقه این است که اول شخص وضو میگیرد، قسمی که وضوی نماز خود برای نماز وضو میگیرد، از استنجا سپس اعضای وضو تا به اینکه سر خود را میشوید 3 بار، یعنی در غسل جنابت 3 بار باید اعضای وضوی خود را بشوید. بعد از او از سر خود را 3 بار موهای سر خود را میشوید و 3 بار بالای بر بدن خود آب میاندازد و در پایان پاهای خود را 3 بار میشوید تا به اینکه غسل او به پایان برسد. این اصل طریقه مسنون غسل جنابت است. طریقه مسنون غسل جنابت هست و اگر وضو قبل از او صورت نگرفت در بعد صورت گرفت هم انشاءالله غسل جنابت او انجام میگیرد. یعنی وضو برای غسل جنابت شرط نیست، شرط مستحب هست که به قسمی که و مسنون است که قسمی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودن و تعلیم دادن قبل از غسل وضو صورت بگیرد تا به مسح سر و بعد از سر شسته می شود و در پایان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پاهای خود را در پایان 3 بار باز میشستن، در پایان میشستن و با این غسل جنابت تکمیل می‌یابد. اما مسئله دیگری که هست از اون به اطباء به دکترها مراجعه کنن، برایشان طریقه آنچه که مشکل دارن برایشان بیان میکنه و این مسئله شرعی نیست، مسئله که مرضی که اونها دارن، بیماری که اونها دارن او را از راه مراجعه به دکترها باید که علاج کنن. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی پرسیدن که آیا در وضو مسح تمام سر واجبه یا قسمتی از سر؟ بفرمایید. در وضو قسمی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اختصاری که در قرآن کریم آمده، امری که وامسحوا برؤوسکم،
سرهای خود را مسح بکنید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این را تشریح دادن که تمام سر خود را با بردن هر دو دست به قفا و پشت سر و برگرداندن اونها بار دیگر به پیش رو و سپس مسح گوشه ها. این چیزی بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای مسح سر بیان کردند. و همچنین در اینجا قسمی که در روایت از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آمده که گفتن که الاذنان من الرأس، مسح که گوش ها میشود به اساس پیوست اونها با سر هست و جزئی از حکمی مسح سر به شمار می رود. لذا در هیچ یکی از احادیثی که از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمده مسح بخشی از سر نیامده، بله آمده که قسمتی از پیشانی و سپس بالای عمامه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مسح میکردن، ولی تا به آخر میرساندن و بر میگردن. اونجا یعنی که در بیانگر است که در جریان سردی ها و غیره حالات لازم نیست که حتما بالای مو دست برده شود، بلکه بالای عمامه هم قسمی که در جراب مسح می شود یا که بالای خفین، بالای عمامه هم که گاه مسح صورت میگیره بنابر ضرورت ها و لوازم لزومی که در اونجا هست، مخصوصا در سردی ها و بعضی موارد جایز هست و اشکال ندارد. اون مسئله جداگانه است و استدلال از او استدلال ناقص هست و بهتر در اینجا مذهب جمهوری ائمه هست که ادله که از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمده در مسح رأس و بیان این آیت در اونها شده، مسح تمامی سر هست به طور کامل. و در اینجا رأیی که از امام شافعی رحمه الله تعالی و شوافع منقول هست بنابر در نظر داشته ادله مرجوح هست. بله. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی آقا امیر از دیار مکی سوالشان این است که چه زمان سجده سهو واجب می شود؟ سجده سهو زمانی که انسان یکی از واجبات نماز را ترک کرد یا در مورد ادا یا عدم ادای چیزی شک متردد شد و پیش او چیز نبود که چیزی را ترک کرده یا نه، در او صورت بالای او سجده سهو واجب می شود. اما در صورتی که یکی از رکنهای نماز را ترک کرد اونجا سجده کفایت نمی کند، باید رکعت را یا اگر همون رکن نزدیک باشد رکن را قسمی که مثلا سجده او میماند و بلند می شود، در اینجا لازم است که برگشته سجده خود را دوباره اعاده کند و باز بلند شود به نماز خود. و همچنان هر یکی از رکنهای نماز اگر میماند از پیش او باید که او را دوباره ادا بکنه. اگر رکعت تمام شده باشد باید رکعتی که اما رکن از اون مانده باید او را دوباره اعاده کند. و آنچه که از امور مستحب هست، از امور مستحب در نماز هست، با ترک اونها در نماز یعنی سجده سهو بنابر راجح واجب نمی شود. اما رأی دیدگاه حنابلة و تعدادی از علمای حدیث همین است که در اون صورت هم مستحب هست که سجده کنند اگرچه واجب نیست. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی پرسیدن که اگر زنی در حالت عادت ماهیانه باشه آیا می تواند قرآن بخواند و ذکر الله را بکند؟ بفرمایید. از یاد خود اگر چیزی که یاد داشته باشد از حافظه خود می تواند که بخواند، اما ذکر الله تبارک تعالی در هر صورت می تواند که انجام بدهد. ولی از روی مصحف و نسخه قرآن کریم یعنی عموما
برای او روان است که بخواند، مگر اینکه موضوع از او طولانی بوده باشد و مشکلات بالای حالت عارض چیزی داشته باشد. در اون صورت می شود که استثنای برای او قائل شد. اما در عموم حالات در جریان از روی مصحف و قرآن کریم خواندن برای او درست نیست، چون باید قرآن کریم با حالت پاک خوانده شود. اما در غیر او حالت از آثار و روایت متعددی هست از صحابه کرام که در جریان حیض قرآن خواندن را برایشان جواز میده. بله، جزاکم الله خیر. بیننده بعدی پرسیدن که آیا برای بچه نوزاد که زیاد گریه میکنه قرآن خواندن خوبه؟ چه سوره‌ای باید بخوانیم؟ او برمیگرده به انگیزه گریه او. گاهی بیمار می بوده باشد باید به دکتر مراجعه شود تا اینکه تشخیص بکنه که در اثر گرفتاری به بیماری و آسیبی که با او گرفتار هست گریه او نبوده باشد و این مربوط می شود به تشخیص دکتر و آنها و علاج او. در اون صورت تنها قرآن کریم خواندن کفایت نمیکند، باید که برای علاج برده شود، برای اسباب استفاده شود. قسمی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، صحابه کرام، ائمه دین همه از داروها استفاده میکردن و این را جزئی از آنچه که به تقدیر مربوط هست از او خوانده پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. اما در صورتی که گریه او از حالات ترس بوده باشد یا که غیر حالات مرضی بوده باشد، در عموم تلاوت قرآن کریم برای او راحت بخش هست و تسکین میدهد حالت او را. و در این صورت سوره فاتحه قل اعوذ برب قل هو الله، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس و همچنین آیت الکرسی، دو آیت آخر سوره بقره. و در صورتی که خوف آسیب جن یا که وهمی بوده باشد، مثل سوره جن و سوره احقاف و سوره قیامه و امثال این را میتوانند که بخوانند. این سورهایی که برای این وارد شده که خونده شده در این سورهایی که در اونها یعنی یک نوع ذکر شدت قیامت هست، دعوت جن هست و اخبار از جنهای مسلمان و نتایجی که به جنهای کافر هست. یعنی در عمومی اونها دعوت برای جنی که هست، هم دعوت است و هم تأثیر عمومی قرآن کریم. تمام سوره های قرآن کریم و در موضوع طرد شیطان، مخصوص سوره بقره و سوره آل عمران که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله می‌فرمایند که کسی که اینها را در خانه خود می‌خواند در اون روز شیطان با او نزدیک نمیشه. در مجموع سوره های قرآن کریم هست. اما سوره های اختصاصی که در اونها نوعی از شدت احوال قیامت هست و نوع و بیان احوال جن و ضعف آنها در برابر الله تبارک و تعالی و دعوت جنیات به سوی دین، مثل سوره احقاف و سوره جن هست و داستان ایمان آوردن جنهای و به هدایت مشرف شدنشان. این چیزی است که چیزی از دعوت به جن به جنیات و اشیاء موجوداتی هست که اونها در واهمه انداختن مؤثر هستن و دست دارن. پس به او اساس این سوره ها تأثیر بیشتر خود در اینجا دارن. در عموم حالاتی که در اونها اطفال بوده باشد، غیر اطفال که در اونها موضوع جادو یا موضوع واهمه بوده باشد، اینها مؤثرتر هستند. ماشاءالله، جزاکم الله خیر. و آقا حبیب الله از نمکچال مازندران سوال کردن که آیا برای نوزاد خیرات دادن واجبه و چه خیراتی باید بدیم؟ برای نوزاد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که المولود مرهون به حقیقته، مولود نوزاد
به عقیقه خود در گروه عقیقه خود هست و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که برای پسر دو مال گوسفند و یا بز و برای دختر یکی و در صورتی که یعنی توان و امکانات شخص کمتر بوده باشد برای بچه هم یکی انشاءالله کفایت میکند، اما بهتر همیست که دو تا باشه تا به حد امکان که برایش امکان بوده باشد 2 تا ذبح بکنه و یعنی بزرگترین جشنی هست که انسان به نعمت اولاد به نعمت اولاد الله تبارک تعالی او را نعمت میبخشه و او را مزین میسازه که در جهان بسیاری هایی هستند که میلیون ها و میلیارد ها به دنبال یک فرزند به اونها شود مصرف میکنن، بالاخره بسیاری های از اونها افرادی را ایجار میکنن تا به که اولاد برای اونها پیدا شود و احوال مختلفی داره که از طفل عنابیب گرفته تا به دیگر های که همه این حالات که به میلیون ها مصرف میکنن اینجا عطای الهی است که به مفت برای تو داده شده و به هیچ. پس باید که در شکر این نعمت الهی چیزی مصرف بکنیم. اما متاسفانه در بسیاری از جامعه های ما برعکس در جریانی که تولد میشه و چیزی که اونجا مقرر شده عقیقه و جشن خوشی و سرور نعمت الهی چیزی اونجا تقدیم نمیکنن، اما هنگامی که وفات میکنه برعکس شده این عقیقه را در اونجا عکسی در اونجا انجام میدن که او در شریعت نادرست و گناه است. در اینجا ثواب داره نمیکنن و در اونجا که گناه داره اونجا انجام میده. بله، جزاکم الله خیر. بیننده بعدی پرسیدن که دختری بدون اجازه خانوادهش 10 روز میشه که از خانه با مردی فرار کرده و ادامه داده اینطور ادعا کرده که 10 روز میشه زنا میکند چون ازش خبر نداریم. اگر بیاید حکمش چیست؟ به محکمه تعلق دارد. موضوع فتوایی نیست، موضوع محکمه هست که راجع به اون محکمه فیصله میکنند. به فتوا قضا جای خود داره و فتوا جای خود. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی پرسیدن که قضا و قدر چند نوع است و ادامه هم دادن که آیا کسی که خودکشی کند به هر نوع قضا و قدر محسوب می شود یا نه، و آیا کسی که در برخی وسایل مثل آب، آتش، چاقو، بی‌توجهی و سهل‌انگاری به خرج می‌دهد و باعث اتفاقی می‌شوند، آیا این هم قضا و قدر است؟ و تعریف جامع و کاملی از قضا و قدر خواستم. قضا و قدر یعنی قضا فیصله الهی، قدر تخمینی که الله تبارک و تعالی برای واقعیت کون و کائنات داشته و او را نوشته. این هست تقدیر. طوری مختصر فیصله آنچه فیصله شده او را تحریر کرده نوشته، این هست قضا و قدر الهی. این بر اساس یعنی آنچه که به بنده تعلق میگیرد دو نوع تقسیم میشود قضا و قدر. یکی آنچه که الله تبارک و تعالی فیصله کرده که بالای بنده حتما بیاید، راضی باشد نباشد، میخواسته باشد یا نمیخواسته باشد، این جبران باید بیاید. یکی آنچه هست که الله تبارک و تعالی برای بنده راه اختیار گذاشته و بنده در اون مختار هست که دو راه درست و نادرستی که هست هر یکی اون را انتخاب میکند. چند راه پیش روی او گذاشته و برای او صلاحیت گذاشته که یکی او را انتخاب میکند. هر آنچه را که انتخاب کرد، یعنی آنچه که او انتخاب میکنه، الله تبارک و تعالی از اول میدانست که چی را انتخاب میکند. در اینجا جبری از جانب الله تبارک و تعالی نیست که حتما این بنده باید این کار را بکند و این کار برای او
صورت بگیرد. اما هست که این بنده در آنچه که علم الله تبارک و تعالی بود نوشته هست و ثبت هست که این بنده این کار را میکنه با اساس اختیاری که برای او داده شده. آمدیم برای او تشریح میدیم. قسمی اولی که ذکر شد که الله تبارک و تعالی فیصله کرده که این بالای این بنده بیاید و راضی باشد نباشد، میخواسته باشد یا نمیخواسته باشد، بالای صورت بگیره. از قبیلی به وجود آمدن بنده، حالاتی پیش آمد، حالات مرضی، مرگ و میری اقارب و بعضی بسیاری از آفت‌هایی که همه بشر متفق هستند که در اونها افراد بشر هیچ نوع تأثیری نداره، ورنه بزرگترین افرادی که بیشترین وسایل برای وقایه خود از اونها استفاده میکنن با اونها همه گرفتار میشوند. قسمی آفتها و غیره. در تمام اینها این بنده هیچ نوع مکلف از جانب الله تبارک و تعالی در اصل اینها نیست و سوال و جواب در قبر و قیامت، پاداش و گناه در اثر اونها به او مرتب نمیشد مگر به آنچه که از احکام اختیاری برای بنده مرتب به اونها میشود، از قبیل صبر و جزع و غیر آنچه که در اثر اونها هست و در اختیار بنده هست که صبر بکنند یا که نکند در اثر مصیبتی که با او پیش آمده، چون این چیزی از صلاحیت های خودی بنده هست. این هست نوع اولی قضا و قدر که بنده در او اختیارمند نیست و محاسبه هم بر اساس او نمی شود. هیچ گاهی بنده محاسبه نمیده چرا تو تولد شدی، چرا این زمان تولد شدی، قبل او بعد او تولد نشدی، چرا تو بیمار شدی، چرا تو فلان وقت از این دنیا رخت سفر بستی، چون در اختیار او نیست. چرا فلان فرزند تو یا فلان نزدیک تو در این مرحله وفات کرد. هیچ یکی از اینها نه بنده در او اختیار دارد و نه راجع به او از جانب الله تبارک و تعالی بازپرس می شود و حساب و کتاب به اونها مرتبط نیست. اما بخشی دیگری از حرکات و آنچه که بر بنده می آید بخشی است که بنده در اونها از جانب الله تبارک و تعالی، قسمی که در آیات های متعدد قرآن کریم و از جمله سوره هل اتی علی الانسان، سوره انسان یا که در نام دیگری از سوره دهر است، در او آمده که ما برای انسان زمان هیچ چیزی نبود او را به وجود آوردیم و برای او راه درست و راه نادرست را مشخص ساختیم. هل اتی علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا انا خلقنا الانسان من نطفه امشاج نبتلیه، او را به وجود آوردیم به خاطر که او را آزمایش کنیم. فجعلناه سمیعا بصیرا، او را بینا و شنوا ساختیم. بینایی هم دادیم، شنوایی هم دادیم تا از اینها استفاده بکنه. بعد از میگه راه را برای او آموزاندیم، روشن ساختیم، بیان کردیم تا اما شاکر و اما کفور، یا شکرگزار باشد یا که ناشکر و ناپاس. اینجا برای او اختیار داده شده که راه برایش روشن شده، وسایل و آلات در خدمت او گذاشته شده، پس اختیارمند هست که راه شکرگزاری و پاسداری حرمت و حقوق الهی را انتخاب میکنه یا راه ناسپاسی و عدم شکر. اگر راهی درست را اختیار کرد میگه او را به جنت و به پاداش نیک میرسانیم، و اگر راهی بد را اختیار کرد به عذابی دردناک او را دچار میکنیم. پس این چیزی هست که الله تبارک و تعالی در ازل برای بنده در اختیارش گذاشته بود و این صلاحیت دارد که هر یکی را انتخاب میکند. اما در تقدیر الله تبارک و تعالی، یعنی الله تبارک و تعالی به اساس علمی کامل خود که یعنی محور تقدیر
کمال قدرت الله تبارک و تعالی و کمال علم الله تبارک و تعالی هست. الله تبارک و تعالی به اساس علم کامل و ازلی و ابدی خود میدانست که این بنده در اختیارات خود کدام یکی را انتخاب میکند. راهی درست را انتخاب میکنند یا که راهی غلط را، بدون اینکه بالایش کدام اجبار بوده باشد. اگر راهی درست را انتخاب میکنند یا که راهی غلط را، الله تبارک و تعالی مطابق آنچه میدانست نوشت. مطابق آنچه میدانست نوشت. وقتی که قلم را آفرید در لوح المحفوظ نوشت که این بنده در فلان وقت از جمله این دو چیزی که در اونها با او اختیار داده شده، این راه درست را انتخاب میکند، در فلان مورد راه غلط را انتخاب میکند و به اساس آنچه میدانست یادداشت گرفت و آنچه که در یادداشت الله تبارک و تعالی هست هیچ نوع غلطی در او امکان ندارد. لذا آنچه صورت میگیرد هیچ امکانی ندارد که برخلاف اون یادداشت الله تبارک و تعالی بوده باشد. یعنی سر تقدیر در اینجاست که هر آنچه که در تقدیر هست همون صورت میگیرد. هر آنچه در تقدیر هست همان صورت میگیرد. یعنی به این برمیگرده که آنچه الله تبارک و تعالی با کمال علمی خود میدانست همون را نوشت. بنده چی میکند و چی نمیکند. لذا ما در بنده در مسائلی که در اونها اختیار داده شده بازپرس میشود در روز قیامت و در اونها در تقدیر نوشته نشده که این بنده باید این کار را انجام بدهد. قسمی که نوع اولی تقدیر نوشته شده بود که این جریان باید بالای این بنده صورت بگیرد. در این قسمت دوم هم در قبر سوال می شود، هم در دنیا بازپرس می شود که چرا این جنایت انجام داده و چرا به این راه درست را گذاشتی. قسمی که در عموم جامعه هست، مثلا کس محاسبه نمیشه چرا به دنیا آمدی، چرا بیمار شدی و چرا از این دنیا می روی، چرا فلان شخص نزدیک تو بیمار شد و چرا تو چیزی آمد بالای پای تو افتید و پای تو شکست. هیچ یک از بشر با هیچ یک از نظام ها با این محاسبه نمی کند و همچنین الله تبارک و تعالی محاسبه نمی کند. اما آنچه که در او بنده اختیار دارد و در تقدیر الله تبارک و تعالی اختیاری بنده نوشته شده که این چیز را اختیار میکند، در این چیز هم در دنیا محاسبه میشه در تمام نظام ها که چرا به قتل فلانی اقدام کرده، چرا راه بد اخلاقی و زنا را انتخاب کرده، چرا دزدی کرده، چرا اینجا وظیفه خود انجام نداده، نامسئولیت شناسی کرده. این همه بازپرس در آن چی می شود در نظام دنیا هم و در قانونی الله تبارک و تعالی هم آنچه که بنده در او اختیار داده شده و جزی تقدیری است که الله تبارک و تعالی او را نه به اساس اجباری بنده به او بلکه به اساس کمال علم خود که آنچه انجام میدهد و انتخابی او هست نوشت و از آنچه الله تبارک و تعالی نوشته ذره برخلاف او صورت نخواهد گرفت. و موضوعی حتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله پرسیده شدن که دوا که ما استفاده میکنیم، دارو که استفاده میکنیم، این هم از تقدیر الله تبارک و تعالی هست، این هم از چیزی مدرجات نوشته شده است، درج شده در تقدیر هست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله فرمودن که بله، چون در تقدیر نوشته هست که این بنده فلان وقت این دارو را استفاده بله، حتی برگ درختی تمام رو میدانست، تمام چیزها را الله تبارک و تعالی میدانست، مطابق او نوشت. لذا در کمال علم الله تبارک و تعالی که محور مسئله تقدیر هست، علما این نکته را بیان میکنند که الله تبارک و تعالی هر آنچه بود، آنچه هست و آنچه خواهد آمد، تمام این را از آغاز و قبل از آفرینش تمام کائنات میدانست و آنچه که نخواهد آمد و نیست، یعنی نیست و اگر می بود چگونه می بود بازم این را هم الله تبارک و تعالی
میدونه خود او الله تعالی با وجود میاره و مشخص می باشه برایش که چی انجام میدهد و چگونه می باشد و چگونه نمی باشد. پس این کمال علم الله تبارک و تعالی مسئله است که هر کس ای را دانست و ای را مشخص ساخت برایش حل شد، موضوع تقدیر برایش حل است. اما کسانی که در این مورد گمراه شدن یا ای که به فهمی او ذهنشان و درکشان به فهمی او نرسید، اونها به انحراف می روند. این موضوع تقدیر هست، راجع به آنچه که مربوط به بنده هست. اما آنچه که مربوط به درجه تقدیر از جانب الله تبارک و تعالی هست، او را علما به چند دسته تقسیم کردن. یکی تقدیری که الله تبارک و تعالی قبل از آفرینش آسمان ها و زمین برای تمام کائنات نوشت. آنچه که میدون مطابق او نوشت و این کتاب اصل است. و انه عندنا فی ام الكتاب و انه فی ام الكتاب لدینا لعلی، یعنی حتی قرآن کریم تمام چیزهایی که در دنیا صورت میگیره در اصل کتاب احصیناه فی امام مبین، در کتابی اصلی که همه چیزها در او واضح و روشن هست یادداشت گرفته شده. این مرحله اول ثبت تقدیر هست. بار دیگر تقدیر هر شخص زمان نوشته می شود که از طرف ملائکه ها در دفتر خاص مخصوص به این شخص، دفتر عام بود که تقدیر همه چیزها در اون نوشته است. دفتر خاص مربوط به هر شخص بعد از اینکه در اون شخص در رحم مادر روح دمیده می شود، یادداشت های مربوط به اون شخص از تقدیر اصلی نوشته می شود. روزی چگونه هست، نیکبخت هست یا بدبخت هست و تمام این جریانات قسمی که در اصل هست اینجا یادداشت می شود و این از گویا نسخه برداری از اصل هست، نوعی نسخه برداری. بعد از او موضوع دیگر تقدیری سالانه هست. هر سال انزلناه فی لیلة القدر، هر سال تقدیری سالانه و گزارشات سالانه که صورت میگیرد، قسمی که احصایه های سالانه دنیایی هست. تقدیری سالانه کائنات با آسمان دنیا پایان میشود و در اختیار ملائکه ها قرار میگیرد که اونها وظایفی که برای یک سال برای اونها مشخص میشود همه برای اونها مأموریتشون با اونها داده میشود و با او اطلاع میابند. این هست موضوع تقدیری سالانه. اونجا چیزی دیگری هست که روزانه برای انسان از اعمالش طبقی که در انجام میدهد نوشته میشود که او را کرامان کاتبین می نویسند و این یادداشت است که از عملکرد خود انسان گرفته میشود و اونجا حفظ میشود. این موضوع یادداشت های است و مراتب او. موضوع دیگر هست در باب تقدیر، موضوعی که برمیگرده به ایجاد الله تبارک تعالی و مراحل گذاری تقدیر. یکی الله تبارک تعالی طبق علم کامل خود تخمینی که داشت، دوم اون را نوشت. سوم مرحله است که الله تبارک تعالی وقتی میخواهد او را به وجود میارد. اینجا هست مشیت خاصی الله تبارک تعالی که هر آنچه صورت میگیرد در دنیا به خاصی الله تبارک تعالی صورت میگیرد و بعد از خاصی الله تبارک تعالی چیزی در دنیا به وجود میآید و کار صورت میگیرد. لذا هر آنچه صورت میگیرد به خاصی الله تبارک تعالی صورت میگیرد و بدون خواسته الله تبارک تعالی، بدون اراده الله تبارک تعالی نه خوب صورت میگیرد نه بده. اما الله تبارک تعالی خوبی ها را و کارهای خوب را میپسندد و کارهای بد را به خاطر امتحان بنده و گزاره که گفته لنبلوکم ایکم احسن عملا، لنبتلیه تا که شما را بیازماییم و به اساس یعنی گزاره امتحان بنده را مهلت میده، فرصت میدهد که چگونه
عمل میکند، قسمی که یک معلم شاگرد یک معلم یا پدر فرزندان خود را، معلم شاگردان خود را راهنمایی های با اونها و ارشادات با اونها عرضه میکند و در مقابل با اونها میگوید که کسی که خوب کرد جایزه دارد و کسی که غلط کرد مجازات میشود. اینجا میبیند که فرزندی از فرزندان یا شاگردی از شاگردها به اشتباه میرود، میتواند که در همون لحظه جلوی او را بگیرد، ولی میگذارد که ببینیم تا چی حد ای پیش میرود، چون مرحله آزمایش و امتحان است. این آزادی را برای او گذاشته، خواسته که این کار را انجام بدهد برای که امتحان او را تکمیل بکند، ورنه اگر نخواست در اولین مرحله او را جلوگیری میکند. همچنین الله تبارک و تعالی بنده های خود را در کارهایی که نادرست انجام میدهند اونها را واگذار کرده که خواسته که قسمی که آنها خودشان اختیار میکنند انجام بدهند تا اینکه دایره امتحان و مرحله امتحانی که الله تبارک و تعالی تعیین کرده برای بشر تکمیل شود. پس اینجا موضوعی نیست که چیزی را الله تبارک و تعالی بخواه و برخلاف او صورت بگیرد، یا که الله تبارک و تعالی بدی را بخواهد و راضی باشد، بلکه الله تبارک و تعالی بدی هم که صورت میگیرد با اراده امتحانی الله تبارک و تعالی از کائنات. غلطی هایی که بشر و مخلوقات انجام میدهند به اساس اراده امتحانی الله تبارک و تعالی از این مخلوقات است، نه به اساس اینکه رضایت الله تبارک و تعالی به اونها بوده باشد. و امید است که مسئله واضح شده باشد برای برادر ما و برای دیگرانی که در این مسئله اشکال دارند، و اگر اشکال هم باشد میتوانند که در برنامه‌های بعدی استفسار نمایند. بله، جزاکم الله خیر بابت این توضیح مفصلی که راجع به این موضوع دادین که واقعا از اهمیت خاص خودش برخورداره. بینندگان عزیز، الان تماس ما با شما برقراره و کسانی که میخواهند تماس بگیرن الان تماس زیرنویس میشه و از الان میتونین تماس بگیرین و سوالهای شرعی خودتون را. من از بینندگان خواهش میکنم که کسانی که تماس هم میگیرن سوالهای شرعی خودشون رو مطرح بکنن و به صورت مختصر سوالا رو آماده بکنن، بعد تماس بگیرن تا ما بفهمیم که سوالی که میپرسن به چه صورته و حداقل سوال خوب بگیریم و جواب بتونیم همونطوری که خودشون میخوان، یعنی سوالشون مشخص باشه تا جواب بدیم. و صدای ما رو از تلویزیون بشنوه، یعنی کسی که تماسش وصل میشه صدای تلویزیون رو کم بکنه و از گوشی تماس صدای ما رو بشنوه، چون که اینجوری یک کمی فاصله است و صدا دیر شنیده میشه، در نتیجه هم وقت گرفته میشه و هم صدا رو صدا میفته و مشکل پیدا میشه. خیلی ممنون از شما. بیننده پرسیدن که قطع النقا هستم، چجوری نماز بخونم؟ به اندازه که اعضایی که در او فعال هست با حرکت اونها، و اگر نمیتواند که بس یعنی توانی سجده را ندارد، به اشاره هم که میتواند حتی به اشاره سر و در صورتی که اشاره سر هم به کسی ممکن نباشد میتواند که به اشاره چشمان هم یعنی نمایش ذهنی با خود بگذاره و با اشاره چشم نماز خدا ادا بکنه. الله تبارک و تعالی از او میپذیره و از اندازه که توان او هست بالاتر مسئولیت و مکلفیت ندارد. وقتی که نتوانه سجده کنه، سجده از او ساقط میشه، نتوانه رکوع بکنه، رکوع از او ساقط میشه. با اشاره سجده و اشاره رکوع برای او کفایت میگیرد. و اگر نتونست که هیچ یکی از اعمال را انجام میده، تنها اشاره سر هم برای او کفایت میگیرد تا اشاره چشم تا به اندازه که توان او هست به اما انداز مکلف هست. الله تبارک و تعالی پاداش برادر عزیز ما را نیک بدهد و در جنت جایگاه والای برای او نصیب بکند. آمین. خیلی ممنون از شما. تماس بینندگان رو میگیریم. اولین بیننده، سلام علیکم، بفرمایید. سلام، خسته نباشید. و علیکم السلام، سلامت باشین، بفرمایید. دو تا سوال از حضور محترم. در خدمت شما هستیم، بفرمایید. سوال اول اینه که از نظر شرعی در روز عاشورا به پایان
همون جدی بخشین میشه یکم صداتون رو بلندتر بگن چون صدا خیلی ضعیفه. میگم از نظر شرعی الان صدا میاد. بله؟ از نظر شرعی اشکال نداره در روز عاشورا همون بخوایم بریم همون بکنیم. سال اول هم از نظر شرعی اشکال نداره در روز عاشورا؟ آره همون بکنیم همون بریم. بله. سال بعدی؟ بعد سال دوم اینه که وقتی که افطار میکنیم بعد دعای خاصی به زبون بریم وقتی خورما خود هنوز بذاریم زبون باز کنیم یا نه؟ والا سوال متوجه نشدم، اگه میشه که صداتون رو بلندتر بکنین. ببخشید میگم در زمان افطار باید دعای خاصی بکنین یا نه؟ سوال اینه دیگه؟ آره اینو می‌خواستم بله. بگم. ان شاء الله پاسخ دریافت خواهیم کرد. متشکرم. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم، بفرمایید. سلام عرض کردم. شب بخیر. سلامت باشین، بفرمایید. تلویزیون وصال حقه؟ بله، شبکه وصال حق، برنامه پرسش پاسخ و منتظر سوال شرعی شما هستیم. چشم، خیلی ممنون. میبخشید میخواستم یه سوال شرعی داشتم عرض کنم خدمتتون جواب بگیرم. بفرمایید، در خدمت شما هستیم. خدمت شما عرض کنم یا از تلویزیون بشنوم فقط؟ نه، سوال بپرسین بعد پاسخ رو از تلویزیون بشنوید. بله مرسی. من والا پای تلویزیون بودم، از ایران تماس میگیرم. بله. دیدم تلویزیون میگفتش که به نظرم آقای استاد صالحی بود که یه روایت هست که اگر کسی دزدی کنه و زنا هم بکنه ولی خداوند رو قبول داشته باشه میره بهشت. این خیلی سوال مهمی برای من شد. این میخواستم ببینم چطوری هست واقعا، کجای قرآنی هم چیزی نوشته، چطوری هست که چیزای پشت تلویزیون میگن این همه شنونده این همه بیننده، یه همچی چیز، چه روایتی هست که این واقعا اینطور فرمودن؟ بله، یعنی آقای صالحی ایشون کی هستن مشخصه؟ خیر، ان شاء الله پاسخ رو دریافت خواهیم کرد باذن الله. چشم. تشکر میکنیم از شما. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله، بفرمایید. ما از تاجیکستان زنگ میزنم. یک سوال شرعی داشتم. در خدمت شما هستیم. انسانی که دچار سحر جادو شده است میخوام بفهمم که واقعا اون رو شفا یابد یکی. بخشین اگه میشه صدا رو بلندتر بکنین، چون یعنی کسی دچار سحر و جادو شده. دنبال سوال چیه؟ کسی که دچار سحر جادو شده چگونه اون شفا یابد؟ بله بله، سوال واضح شد. تشکر میکنیم از شما. سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم، بفرمایید. بیننده عزیز اگه میشه صدا رو از تلفن بشنوید و صدای تلویزیون رو کم کنید، چون صدا رو میفته. سلامت باشین، بفرمایید. در خدمت شما هستیم و صدای شما داره پخش میشه. منتظر سوال شما هستیم بیننده عزیز. الان صدا تلویزیون پخش میشه؟ بله، سوال داره پخش میشه. مثلا بپرسم آیا محبت اهل بیت، یعنی تقریبا یه سوال که شاید خود بدن شیعه باید جواب بدن. بله. مثلا آیا محبت اهل بیت به هیچ وجه میشه که فرض کنید شما روی یک کارگاه ساختمانی یا یک جایگاه سوخت مثلا اسمش رو بذارید جایگاه امام علی؟ سوال متوجه نشدم بیننده عزیز. میخوام بگم آیا ببخشید آیا مثلا محبت اهل بیت مثلا حضرت علی، بله، آیا این محبت حضرت علی که فرض کنید یک جایگاه سوخت این کلمه تو منطقه حاجی آباد به طرف بندرعباس، بله، پس اینو اسمشو گذاشتن جایگاه امام علی، اسمشو مثلا مثل جایگاه شماره یک جایگاه کامل. مثلا آیا واقعا این از محبت حضرت علی رو میرسونه یا نه یه چیزی دیگه؟ خواستم اگه توضیح بدید ممنون میشم. بله، تشکر میکنم از شما. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، بفرمایید. الو.
سلام علیکم، بفرمایید. بیننده عزیز لطفاً صدای تلویزیون را کم کنید و صدا را از تلفن بشنوید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الو. علیکم السلام و رحمت الله. بفرمایید بیننده عزیز. سلام علیکم، بفرمایید. الو سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله، بفرمایید. شبکه وصال حق. شبکه وصال حق و برنامه پرسش و پاسخ در خدمت شما هستیم. با اگر سوال شرعی داریم بفرمایید. من میثمم از گلستان. 2 تا سوال داشتم. در خدمت شما هستیم. سوال اول این که من شافعی ام، خانومم حنفیه. بله. بعدش وقتی که مثلا من دستم میخوره به خانومم، بله. احتیاجی هست که برم دوباره وضو بگیرم بیام نمازمو بخونم یا نه؟ با برخورد دست همسرم وضو میسکنه یا نمیسکنه؟ بله سوال چون واضحه. اگه اینجوری باشه که دم به دقیقه باید برم وضو بگیرم دیگه. بله. و سوال بعدیتون؟ سوال بعدیم اینه که مهریه وقتی میگن نصف به دختر تعلق میگیره به خاطر اینکه هنوز نرفته خونه همسر، این به چه علته که بعد از ازدواج مهریه کامل تعلق میگیره؟ بله. به خاطر بکارت دختره، به خاطر خدماتیه که بعد از ازدواج برای همسرش انجام میده؟ اینم برای من توضیح بدین انشالله حتما. و تشکر میکنیم از شما به خاطر این تماس سوالایی که مطرح کردیم. خیلی ممنون. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم، بفرمایید. بیننده عزیز اگه میشه یکم صداتون رو بلندتر کنید چون صداتون خیلی پایینه. الو. سلام علیکم، بفرمایید. در خدمت شما هستیم. صداشون خیلی پایین بود. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، بفرمایید. و علیکم السلام و رحمت الله، بفرمایید. سوالی داشتم در رابطه با حسینیه. بله. آیا در زمان حضرت رسول صلی الله علیه و آله چیزی به نام حسینیه بود یا نه؟ و آیا این بدعت نیست؟ بله انشاءالله. آیا در زمان حضرت رسول صلی الله علیه و آله هیئت عزاداری داشتن؟ مثل خیلی از شیعیان امروز با چوب و چماق و ساگ و هر چی گیری شد میان میزنن به سر صورت خودشون. آیا در زمان حضرت رسول هم این بود یا نه؟ یا حضرت علی و یا حضرت امام حسین را اگر بشه توضیح بدید ممنون میشم. خواهش میکنم، تشکر میکنم از شما. انشالله پاسخ رو دریافت خواهیم کرد. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، بفرمایید. علیکم السلام، زنده باشید. سلامت باشین، بفرمایید. بنده از افغانستان صحبت میکنم، از ولایت هرات. بله در خدمت شما هستیم. سوال ما در رابطه با مذاهب بود. یعنی مذهب سوال من اینطور بود که یعنی در مذهب حنفی بله آیا توسل جایز است؟ چون ابن تیمیه که در کتاباش میاره که توسل حرام است. در این رابطه میخواستم نظرش کنم. انشالله پاسخ رو دریافت خواهید کرد. سوال دیگه هم داریم بیننده عزیز؟ تشکر، خیلی ممنون، زنده باشید. سلامت باشین. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم، سلام باشین. سلامت باشین، بفرمایید. یه سوال داشتم، گفتم اگر خلفای راشدین الان هر کدامش در حیات می بودن، بله، حکومت افغانستان رو به عنوان یک حکومت اسلامی از نظر شما قبول میکردن یا خیر؟ از نظر ما یا از نظر اونها؟ خب اگر اونها در حیات بودن، ولی از خودشون اونها اگر در حیات می بودن نظر شما اینه که قبول میکردن یا نمیکردن؟ انشالله پاسخ رو دریافت خواهید کرد. زنده باشید. خدا سلامت باشید. سلام علیکم، بفرمایید. سلام. و علیکم السلام و رحمت الله، بفرمایید. بله کانال وصال حق، برنامه پرسش پاسخ در خدمت شما هستیم. احمدم از ایران زنگ میزنم. از ایران در خدمت شما هستیم. یه سوال داشتم. بفرمایید، منتظر سوال شما هستیم بیننده عزیز. من نماز میخونم خب. بله.
نماز میکنم یه مشکل دارم، مثلا دنگل نخون یه دردم دارم، مثلا همیشه وضو میگیرم، مثلا هر روز 5 وقت وضو میگیرم، مثلا بازم چی میشه اون مچه پیش دار میاد چیکارش کنم؟ بله نماز ما ادامه برم یا نه؟ انشاءالله پاسخ دریافت خواهید کرد. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله، بفرمایید. وصال حقه؟ کانال وصال حق، برنامه پرسش و پاسخ و منتظر سوال شرعی شما هستیم بیننده عزیز. ببخشید ما یکی اگه یک کار برای آدم معرفی میکنه تو کار ساختمانی، بله، بعد بخوای برای اون مثلا یه چیز شیرینی بدی یا انعام بدی، این حلال یا حرام؟ بله، یعنی به اون شخص شیرینی بدین. بله، به اون باید شیرینی بدی. بله. مثلا درصدی میگیره، اون درصد میگه آقا متر 2 تومن 1000 تومن مال من، کار برای تو میگیره، مثل آژانس های کاریابی دیگه. بله بله، انشاءالله پاسخ دریافت خواهید کرد. تشکر میکنیم از شما. بیننده بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، بفرمایید. شبکه وصال حق. شبکه وصال حق و برنامه پرسش و پاسخ در خدمت شما هستیم. من یه سوال داشتم. بفرمایید، در خدمت شما هستیم. احمد بودم از ایران. آقا احمد از ایران. من مشکلم اینه که بر زبانم بسیار کلمات زشت و کفر بر زبانم بسیار جاری شده. حالا میخوام توبه کنم، آیا توبه پذیرفته میشه؟ بله. یعنی قبل از این یا عادت کردی به این کلمات؟ نه، کلا یک بار از خواب که بیدار شدم کلمات بسیار کفرآمیز به زبانم جاری میشه مثلا. بله. انشاءالله پاسخ رو دریافت خواهیم کرد. سلامت باش. آخرین سوال بیننده رو نیز بگیریم چون که تماس رو مدار بکنیم. سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم، بفرمایید. بعدی رو بگیریم. سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله، بفرمایید. حال شما خوبه جناب؟ سلامت باشین، در خدمت شما هستیم، بفرمایید. خواهش میکنم، عرضم بزرگ شما یه سوالی داشتم خدمتتون. بفرمایید. از تلویزیون هم جواب میشنم انشالله. عرضم بزرگ شما، من به عنوان شیعه بله میخواستم نظر شما در رابطه با این سوال چیه که وقتی یک اهل تسنن به بالای سر یه مریض، بله، آیا برای او دعا میکنه یا نه؟ یعنی هر مریضی یا فرضاً شما یه دوستی دارین میخواد بره مشرف بشه خونه خدا، آیا بهش میگن آقا برای ما دعا بکن نه؟ بله. خب اینو اگه از نظر اهل تسنن بله یه عده اینو واسطه میدونن بین خدا و شخص ثالث. بله. چون من جواب میخوام از تلویزیون بشنوم، صدای تلویزیون خیلی بستم. بله. میخواستم این نظر شما را جویا بشم. بله، یعنی آیا این قضیه توسل میگه این آیا این قضیه توسل میشه یا نه؟ تفاوت میکنه یا نه؟ بله. این سوالتون اینه که آیا این قضیه توسل میشه یا نه؟ سلامت باشه. بینندگان عزیز، در اینجا با هم یک میان برنامه میبینیم و دوباره باز خواهیم گشت، در خدمت شما عزیزان خواهیم بود. تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو، امام الانبیاء دیکھو، حبیب کبریا دیکھو،
وہ جن کے دم قدم سے صبح نبی روشنی پائی، وہ جن کے دم قدم سے صبح نبی روشنی پائی، منور کر دیا جس نے فضا و رہنما دیکھو، منور کر دیا جس نے فضا و رہنما دیکھو، تمنا قلب مضطر کی وہ دور بے بہا دیکھو، تمنا قلب مضطر کی وہ دور بے بہا دیکھو، قدم باہر مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے، قدم باہر مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے، الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھو، الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھو، یہ دنیا بے ثبات و بے وفا و غم کا گہوارہ، یہ دنیا بے ثبات و بے وفا و غم کا گہوارہ، یہ ہے مطلوب دار بے وفائی میں وفا دیکھو، یہ ہے مطلوب دار بے وفائی میں وفا دیکھو، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو، میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھو، میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھو، شفیق از نفس مادر ماں نبی مجتبی دیکھو، شفیق از نفس مادر ماں نبی مجتبی دیکھو، در جنت پہ حاضر ہو رسول پاک کے ہمراہ، در جنت پہ حاضر ہو رسول پاک کے ہمراہ، شفاعت کا یہ منظر یا خدایا میرا رضا دیکھو، شفاعت کا یہ منظر یا خدایا میرا رضا دیکھو، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو، امام الانبیاء دیکھو، حبیب کبریا دیکھو، قد ولدت بعدما في الله مت وارتقت روحي لخلد يا لسعد الآن فزت من جديد قد ولدت بعدما في الله مت وارتقت روحي لخلد لسعد الآن فزت يا لسعد
لم أمت كلا وربي بل إلى الجنات طرت إنني حي شهيد عند ربي قد رزقت لم أمت كلا وربي بل إلى الجنات طرت إنني حي شهيد عند ربي قد رزقت عندما أبصرت باغ يهتك الأعراض ثرت حاملا روحي بكفي وإلى الهيجاء سرت عندما أبصرت باغ يهتك الأعراض ثرت حاملا روحي بكفي وإلى الهيجاء سرت ضائعا قدمت روحي في رضا المولى وبات فاشترى الرحمن نفسي يا لسعدي قد ربحت من جديد قد ولدت في الله مت وارتقت روحي لخلد يا لسعدي الآن فزت يا لسعدي الآن فزت إخوتي في الله أنتم عزوتي أنتم عتادي إن أبنائي كوتهم نار بغي في بلادي حالهم حال نصيب والمآسي ازدياد شردوا ظلما وقهرا مسهم جور الأعادي يا بني الإسلام جودوا أطلقوا بيض الأيادي وامسحوا دمع اليتامى أنقذوا شعبا ينادي أنقذوا شعبا ينادي عرض سلام و خسته نباشید مجدد دارم خدمت شما عزیزان. جناب دکتر، اگر به سال اول بیننده بر بگردیم، سالشان این بود که آیا از نظر شرعی در روز عاشورا کسی حمام برود این کار حرام است یا حلال؟ یعنی جایز است یا ناجایز که بره به حمام؟ از نظر شرع حمام رفتن یا هیچ نوع اعمالی که در دیگر روزها برای یک شخص مسلمان جایز هست، هر یکی از اونها در این روز هم برای او جایز هست. هیچ نوع خصوصیت خاص، حکم خاص راجع به این روز جز آنچه که از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم راجع به روزه این روز آمده و به صفت عام روزه در ثواب روزه در ماه
محرم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم میفرمایند که ماهی که بعد از رمضان بیشترین ثواب روزه او بیشترین ثواب را دارد ماهی عاشورا محرم است. ماه محرم است که عاشورا هم با فضیلت ترین روزی ماه محرم روزی عاشورا هست. یعنی در جمله ماه محرم باز روز عاشورا خصوصیت خاصی را داره که روزه او ثواب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله می‌فرماید که امیدوار هستیم کفاره یک ساله گناهان شخص بوده باشد. بر علاوه از هیچ حکمی خاص اختصاصی دیگری راجع به این روز در شریعت اسلامی نیامده، نه آنچه که به عنوان اظهار مسرت و فرح و خوشی و جشن به آمده، در روایات نادرست و دروغین آمده و بعضی از ناآگاهان اهل سنت گرفتن اونها را قسم پختن بعضی خوراکها و غیره، و نه آنچه که به عنوان سوگواری و عزاداری گروه اهل منسوب به اهل تشیع اونها گرفتند. هر دو در دو نقطه انحراف قرار دارند که راه مستقیم و درست بر خلاف اونها و همین اختصاص این روز بر روزه هست. هیچ دیگر حکم دیگر به این روز تخصیص خاصه ندارد. جزاکم الله خیر. سوال بعدیشون این بود که در زمان افطار آیا دعای خاصی وجود دارد که انسان دعا بکنه؟ در زمان افطار یک دعای آمده که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرمایند که از جمله للصائم عند فطره دعوة لا ترد. روزدار در هنگام افطارش یک دعای برای او هست، حق یک دعای را دارد که رد نمی شود، یک جایزه برایش از جانب الله تبارک و تعالی گذاشته شده و این دعا مخصوص خاصه نیست که چی دعا باید بکنه. هر آن دعایی که می خواهد و هر آن نیازی که دارد از الله تبارک و تعالی بخواهد. یکی از مواردی که در اونها موارد قبولیت دعا هست، دعا هنگام قبل از افطار روزه هست. اما برای افطار روزه اون مسئله است که دعایی که جایزه ای که از جانب الله تبارک و تعالی تعیین شده در حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمده، اون جایزه است که در اون دعای خاصی به اون مختص نیست. هر آن دعایی که بخواهد به هر زبانی که بوده باشه میکنه. اما قبل از افطار آمده در بعضی روایات که بعضی علما اونها را در درجه حسن قرار داده‌اند و بعضی ها تضعیف کردند که دعایی که اللهم لك صمت و علی رزقک افطرت، برای الهی برای تو روزه گرفتم و با روزی تو افطار میکنم. اینجا هم برگشت روزی و آنچه که پیشش از برگرداندی و با الله تبارک و تعالی. این یک نوع یعنی ذکر هست، نه دعای خاصه. اظهار اخلاص خودم میکنه به الله تبارک و تعالی که روزه من خالصانه برای تو بود و با روزی باز هم در پایان روزه هم با روزی تو افطار میکنم. اینجا یعنی اظهار نیاز و عاجزی خود و نیازمندی خود به الله تبارک و تعالی در تمام مراحل زندگیش است. اما بعد از افطار قسمی که در حدیث صحیح آمده که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمودند که ذهب الظمأ و ابتلت العروق و ثبت الاجر ان شاء الله. یعنی تشنگی رفع شد و رگها تر شد و اجر و ثواب روزه ان شاء الله به دست آمد. این هم نوع از ذکر هست و اظهار سپاس الله تبارک و تعالی، نه دعای خاصی، نه دعای ذکر است نه دعای طلب. اما راجع به دعای طلب و درخواست از الله تبارک و تعالی دعای خاص مخصوص به این نیامده، بلکه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عام این را به صفت عام بیان کردند که هر آنچه که میخواهد از الله تبارک و تعالی درخواست بکنه و الله تبارک و تعالی به عنوان جایزه پذیرش یک دعای را برای او تضمین کرده.
یا که پذیرش به از سه حال خالی نیست، یا که عین او مطلب برایش داده می شود، یا اینکه بهتر از او از آنچه خواسته برایش داده می شود، یا اینکه الله تبارک و تعالی بجای او یکی از آفتها را از او دور می سازد، یا در دنیا یا که در آخرت. یعنی در دنیا یکی از آفتها را از او دور می سازد، یا در آخرت بخشی از یعنی خللی که در اعمال و در زندگی او بود به اثر ایدعا او را کفاره میکند. در تمام این حالات پاداشی حتما و پذیرایی برای دعا برای او حتما هست. یعنی به این معنی نیست که عیناً اون مطلبش لازما ادا میشه، بلکه یعنی بدون پذیرش بدون جایزه الله تبارک و تعالی در دعایش نخواهد بود. بله، جزاکم الله خیر. بیننده بعدی گفتن که در تلویزیون دیدم که شخصی روایت آورده بود که گفته اگر کسی دزدی کنه و زنا کنه میره به بهشت. آیا چنین چیزی وجود دارد؟ راجع به این مسئله مهم عقیدتی هست که هر آنکه اصل توحید را با خود داشت، از شرک، کفر، نفاق بری و عاری و خالی بود، حتما الله تبارک و تعالی او را به جنت میبره. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند که کسی که لا اله الا الله از صدق دل از ته دل لا اله الا الله از ایمانداری و با صداقت میگوید دخل جنت، واردی جنت میشود. اما اعمال قسمی که حسن بصری رحمه الله از ائمه تابعین بیان داشتن میگه که اعمال دندانه های ای مفتاح و دندانه های ای کلید است که یعنی کلمه توحید و اخلاص در کلمه توحید که جنت را برایت باز میکنه. اینجا که افرادی که مرتکبی گناهان کبیره میشوند در روز قیامت تحت مشیت الله تبارک و تعالی، قسمی که عقیده اهل سنت و الجماعت و بیان نصوص قرآنی هست و احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، در روز قیامت اینها به اعمال زشت خود محاسبه میشوند. به اعمال زشت خود محاسبه میشوند. بعضی از اینها جزئی از مجازات خود را در قبر میگیرند که در اونجا دیگر یعنی مجازات مطلوبی اونها با پایان میرسه. یک بخشش در اینجا میگیرن، بخشی دیگر در روز قیامت. و بعد از که الله تبارک و تعالی با غلبه وزنه اعمال نیک اونها را میآمرزه تا در تحت مشیت و خاص الله تبارک و تعالی هستند که مجازات میکند با طبق بدی هایشان، با اونها را جزا میدهد در دوزخ. سپس در پایان بعد از پاک شدن و گرفتن جزا و مجازات خود با اصل توحید دوباره الله تبارک و تعالی اونها را از دوزخ بیرون ساخته و وارد جنت میکنه. یعنی این یعنی مطلبی که استاد صالحی یا دیگر گفتن یا دیگر علمای اسلام میگویند به همین معنا هست که یعنی حتما کسی که اصل توحید داشت و از شرک و کفر و نفاق خالی بود، در حق الله تبارک و تعالی ظلمی بزرگی را انجام نداده بود، حتما از دوزخ رهایی می‌یابد و به جنت میرسد. قبل از عفو الله تبارک و تعالی در اول به سراغ او برسد و او را از اول الله تبارک و تعالی وارد بهشت بسازد، یا اینکه در بدل گناهایش مجازات شود و بعد از آن به جنت برود. و در مجموع آنچه که به حقوق بندگان هست در مجموع نصوص که دلالت میکنه قتل، حق تلفی مال مردم، ظلم و ستم بر کسی، در مجموع نصوص بیانگر ای هست که با دو طریق ای مجازات میشود. یکی که از اعمال نیک او با کسی که بالای او ظلم کرده، بالای او تجاوز کرده با او داده میشود، و اگر کفایت نکرد باز هم یک دوزخ برای او، یعنی در بقیه مجازات خود در
دوزخ میگیره، ولی در پایان با اصل توحید خود و با اصل ایمان خود از دوزخ رهایی یافته و به جنت میرسد. عدل الله تبارک و تعالی در هیچ مورد قابل اعتراض و عقیده اسلام و دیدگاه و بینش عادلانه و منصفانه اسلام به هیچ وجه در هیچ مورد یعنی قابل انتقاد نیست، مگر اینکه بعضی ها غلط فهمی خود را، چیزی را غلط بفهمند از اسلام، تصور غلط از مسئله در اسلام برای خود ایجاد کنن، بعد او بالای او مسئله بسازن. قسمی که پرسنده عزیز در اینجا داشتن، اول مسئله را غلط و اشتباه فهمیدن، برداشتشان در مسئله غلط بوده، بالای او باز مرتب ساختن که اینجا اشکال در دیدگاه و بینش اسلامی وجود داره، حالا که هیچ نوع اشکال در دیدگاه و بینش اسلامی در این قضیه وجود نداره و عدل الهی در همه حالات در همه حالات عدل الهی خواهد بود و هر کس که جریمه انجام داده در حق شخص پاداش یعنی مجازات جریمه خود را به دست خواهد گرفت. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی پرسیدن که بیننده من از تاجیکستان بودن، گفتن که کسی که دچار سحر و جادو شده این شخص را چگونه باید شفا و درمان داد؟ کسی که گرفتار سحر و جادو شده با خواندن آیات‌های از قرآن کریم همانند سوره فاتحه، قل هو الله، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، در و تقویه ایمانی از او، یعنی ترسیخ و تقویه دیدگاه ایمانی از او که هرچی به الله تبارک و تعالی با پایبندی به نمازها، پایبندی به اطاعت و تصحیح عقیده خود و عدم وابستگی به جنیات و شیطانها، یعنی بسیار قسمی که در سوره جن گفته و انه کان رجال من الانس یعودون برجال من الجن فزادوهم رهقا، جنیات که جنهایی که مسلمان شدن بیان داشتن که بسیاری از مردهایی بود که برای حل مشکلات خود به مردهای از جن رو می آوردن، اونها خوف و وحشت و ترس اونها را هرچی بیشتر ساختن. از این دایره باید خدا بکشه به دایره وحدانیت و عقیده راسخ به توحید الله تبارک و تعالی و هیچ شمردن شیطان ها در این باب. موضوع اول. موضوع دوم تلاوت این آیات هایی که است و همچنان قسمی که به اساس به عنوان تجربه علمای اسلام بیان کردن، نه به اینکه منقول بوده، تجربه آیات هایی که در بیان قضیه جادوگرایی که فرعون خواسته بود، طلب کرده بود در مقابل موسی علیه السلام و ابطال باطل سازی جادوی آنها توسط معجزه عصای موسی علیه السلام و اسلام آنها پس از ناکامیشان در مقابله معجزه الهی، این آیات ها خوانده شوند و همچنان در آب دم شوند و بعضی علما در برگ سیدر و بعضی چیزهای نوشته شوند و شخصی که مرض هست از او بنوشد و امید هست که الله تبارک و تعالی مرض او را شفا بدهد. و همچنان سوره هایی که قبلا هم در پاسخ یکی از سوالات کتبی اونجا گفته بودیم که مثلا سوره جن، سوره احقاف، سوره مثلا جاسیه و امثال این سوره ها، چون سحر در اثر تأثیر یعنی موظف سازی شیطان از جانب شیطان پرسته که مولا و آخوند شیطان پرسته که در خدمت اونها قرار دارد، تأثیر خدا در اون شخص وارد میکنه. وقتی که این سوره ها خوانده میشه تحت تأثیر تلاوت قرآن کریم و این سوره ها، او محو میشد و احساس ترس، احساس وحشت و احساس درگرفتن در اثر تلاوت قرآن کریم را به خود میکنه. در این صورت او بیرون میشود از وجود او شخص.
یا خود به خود یا در اثر خواندن‌های بیشتره. به هر حال خواندن آیات‌های از قرآن کریم و همچنین دم کردن این آیات‌ها در آب یا در آبی که در او برگ سیدر و غیره مخلوط ساخته شده باشد و یک مریض از او بنوشد، تمام این حالات برای او جایز است. اما یک نکته بسیار مهم است که برای نقض جادو، برای شکستن جادو، رو آوردن به دیگر جادو، به جادوی دیگری یا که رفتن از جادوگری دیگری، خود این کفر هست، قسمی که جادوی اول کفر بود. لذا به هیچ وجه نه شکست جادو با جادوی دیگر درست نیست، بلکه باید که راه های مشروع و مسنون او گرفته شود. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی از ایران پرسیدن که در بین جاده های ایران بعضی جایگاه ها را نامگذاری میکنن با نام های ائمه، مثلا جایگاه امام علی و جایگاه امام حسین. آیا این کار اینها که در بین جاده ها جایگاه ها را به این اسم ها نامگذاری میکنن نشانه محبت است یا نشانه توهین به اهل بیت؟ این نامگذاری ها برمیگرده به نحوه اون جای یا نحوه جاده‌ای که به اون نامگذاری می شود، جایی که به اون نامگذاری می شود. اگر جایی است که در او کارهای خوب انجام می شود و یا هیچ نوع ملاحظاتی در اون نیست، عموما صورت میگیره و اشکال در این نیست. اما اگر جایی بوده باشد که در او کارها و اعمال غیر اخلاقی یا که نادرست صورت میگیره، چیزی توهین به این ائمه و بزرگان هست و یک جایی که در اونجا مناسب شأن ائمه و بزرگان نیست، قسمی که پمپیستیان ها و غیره بوده باشد. یعنی جاهایی که در عرف عام یعنی مورد احترام عام نیستن. به این معنی است که ائمه را و بزرگان را به این جایگاهی پایین تر قرار دادن و به این جایگاه آوردن. یک نوعی از کم قلت احترام به اونها هست. جزاکم الله خیر. سوال بعدی آقا میثم از گلستان سوال کردن که گفتن خودم شافعی هستم و خانمم حنفی. سوالشون این بود که اگر دست به خانمم بزنم وضویم باطل می شود، چه کار باید بکنم؟ یعنی چه چیزی رو ترجیح بدم؟ بر اساس مذهب شافعی دست بزنه وضوش باطل می شود، اما بر اساس آنچه ادله حادث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم که بهترین شارح قرآن کریم هست، که الله تبارک و تعالی گفت و انزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیهم، ما قرآن کریم را به تو نازل کردیم تا برای آنها آنچه را که با آنها نازل شده بیان بداری. از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ثابت هست که آنها بعد از وضو گرفتن همسر خود را لمس میکردن، بوسه و کنار میگرفتن و رفته بدون وضو گرفتن دیگر رفته نماز خود را ادا میکردن، مگر اینکه آب شهوت بیرون شود. در اون صورت قسمی که حدیث علی رضی الله تعالی عنه است که با همسر خود دختر گرامی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود، وقتی که نزدیک میشدن مداعبه بازی با او میکردن و یعنی به اساس شهوت آبی که از شهوت هست تر میشد. در اون صورت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با واسطه کسی از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پرسیدن، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برایشان گفت که در این غسل لازم نیست، بلکه تا وقتی که آب منی بیرون نشود غسل لازم نیست، در این تنها وضو لازم هست و شستن جاهایی که با او آب آلوده شده. در غیر او یعنی نصوص متعدده که از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ام سلمه رضی الله عنها روایت میکنن، عایشه صدیقه رضی الله عنها روایت میکنن، هیچ نوع اشکالی در او وجود ندارد و وضویشان نمیشکنه. اما اگر مقیدی بسیار و پایبندی بسیار شدید به دیدگاه مذهبی بوده باشند، مسئله اونها جداگانه هست. اما ادله رأیی که احناف و دیگرها انتخاب کردن و همسرشان با او هست، او را ترجیح میدهد و او راجح تر از داریم. جزاکم الله خیر. سوال بعدی ایشانی بود که چرا در طلاق به دختر باکره نصف مهریه یک زن تعلق میگیرن؟
ولی در طلاق در مسئله برادر ما راجبه ای هست که شخص وقتی که یک زن بعد از اینکه بکارت او زایل می شود طلاق داده می شود، در اون صورت هیچ چیزی از او گرفته نمی شود. ولی اگر که در سوره نساء می گوید که اگر به اونها یک خزانه هم دادید چیزی از او نگیره. اتأخذونه بهتانا و اثما عظیما، به اساس بهتان و با گناه بزرگی او را میخواهید که واپس بگیرید. اما در صورتی که با او مقاربت جنسی نکرده باشد و هنوز باکره باشد، در این صورت قسمی که در سوره بقره الله تبارک و تعالی بیان کرده، مهر میان او دو تقسیم می شود. مهر میان او دو تقسیم می شود که نیمه به شوهر تعلق می گیره و نیمه به دختر، به اساس تضرر اجتماعی که به او حاصل شده، ضرر و آسیب اجتماعی که به او از اثر طلاق رسیده، یک نوع تسلی و یک نوع آرام بخش برای او نیمی مهریه تعیین شده. اینجا موضوع به بکارت و غیر بکارت اونجا مسئله است که از او استفاده کامل صورت گرفته، لذا او مستحق کامل مهر خود هست که از او چیزی کسی گرفته نمیتونه مگر که خودش به رضای خود به کسی بده. اما اینجا که از او استفاده نشده، تنها برای آرام بخشی او و برای یعنی کفاره آسیب اجتماعی که به او یا که آسیب روانی که به او رسیده، نیمی از مهر برای او تخصیص داده شده از جانب الله تبارک و تعالی. یعنی برای کسی است که با همسر خود نزدیک نشده، برابر است که باکره باشد یا که نباشد. اما موضوعی که در عرفهای اجتماعی هست که باکره مهری بلندتر دارد و زنی بیوه مهری کمتر، این به اصل شریعتش تعلقه ندارد. این برمیگردد به عرفهای اجتماعی، خود اونها این انتخاب کردن و از جوابگوی او خود اونها هستن، نه شریعت اسلامی. در شریعت اسلامی به عرف جامعه برمیگرده. بله، به عرف جامعه برمیگرده. در شریعت اسلامی تفاوت بین هیچ مهر قائل نشده، بلکه آنچه که مورد رضایت طرفین بوده باشد، هر دو جانب، چی نوع ازدواج بوده باشند یا چی که ازدواج دوم و سوم و چهارم و دیگری آنها بوده باشد، در تمام حالات آنچه که مورد رضایت فما آتیتموهن، آنچه که با آنها مورد رضایت هر دو طرف باشد، مهر هست. چی که با زیاد توافق بکنن یا که با کم. یعنی این تعیینه که در عرف اجتماعی هست، به شریعتش اینو تعلقه ندارد و این برمیگرده به عرفهای اجتماعی، نه به شریعت. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی پرسیدن که آیا در زمان رسول الله حسینیه بوده، عزاداری بوده یا نه؟ اصلا حسین رضی الله تعالی عنه در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم طفل بودن و 8 سال را هم تکمیل نکرده بودند. و بعد از او در زمان خلفای راشدین، در زمان ابوبکر صدیق و عمر و عثمان و علی رضی الله تعالی عنهم و سپس در زمان معاویه رضی الله تعالی عنه، هیچ یادی از کدام یک این چیزها نیست، بلکه حسینی ها تا چند قرن بعد هیچ وجود خارجی نه در عالم در نزد اهل تشیع داشتن و نه در نزد غیر اهل تشیع، بلکه زمانی که اتجاهی معاکس با اسلام و معارض با مساجد در جامعه تشیع رشدی بیشتری کرد، در برابر مسجد چیزی به نام حسینیه از خود ساختن تا اینکه آنچه را که در مساجد مسلمان ها نمیتوانند انجام بدهند و اظهار کنند، در اونجا
اظهار بکنن و اونجا تعلیم بدهند. پس یک چیزی است که در برابر این مساجد الهی ساخته شده و در قرآن کریم برای مسلمان ها جز مساجد چیز دیگری هم ذکر نشده. جزاکم الله خیر. بیان بعدی برادرمون از افغانستان بود، شهر هرات، که پرسیدن آیا در مذهب حنفی توسل جایز است یا حرام؟ اینجا این مسئله دارای تفصیل است. در استاد اگر میشم 10 دقیقه بیشتر وقت نداریم، بله این را با اختصار تفصیل چیز میکنیم. یکی توسل برمیگرده به اینکه حمل بعضی صورت‌های شرک به توسل، یعنی نامیدن دعای غیر الله تبارک و تعالی، حاجت خواستن از پیر، از پیامبر، ولی امام، هر کسی دیگری که بوده باشد، اینجا حاجت خواستن از اونها نامیدن ای به نام توسل، یعنی به این معناست که کسی شراب می را آب بنامه و بنوشه، او به هر حال شرک است که الله تبارک و تعالی میگه فلا تدعوا مع الله احدا، همراه الله تبارک و تعالی از هیچ کسی دیگری حاجت نخواهید، ولا تدعوا من دون الله احدا، بدون الله تبارک و تعالی از هیچ کسی حاجت نخواهید، دعا نکنه، دعا و حاجت خود از هیچ کس نخواهید. پس این به هر حال شرک است و این را توسل به نام غیر توسل به اتفاق تمام علما نام ماهیت او را تغییر نمیدهد، بلکه ماهیت حکم خدا به اساس ماهیت خود میگیرد. اما موضوع دیگری که در اینجا هست، یعنی نزدیک توسل قسم تقرب و نزدیک شدن به الله تبارک و تعالی با اظهار ایمانداری، با اعمال نیک، اظهار ایمان به الله تبارک و تعالی و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، محبت صالحین، این چیزی است که در اسلام مشروع هست و هیچ اشکالی در این وجود ندارد و احادیث زیاد راجع به این آمده. موضوع دیگری که در اینجا هست توسل به زوات صالحه، یعنی که از شخص صالح حاجت نمیخواه، یعنی شرک نمیکنه مباشرتا، اما از الله تبارک و تعالی میخواهد که به حق فلان یا که به حرمت فلانی شخصی نیک با فلان بنده مقرب بود این حاجت ما را برآورده کن. این چیزی است که امام ابو حنیفه رحمه الله تعالی، امام ابو یوسف و امام محمد بن حسن شیبانی، هر سه امام مذهب حنفی قسمی که در فقه اکبر، فقه ابسط، در وصیت که از امام ابو حنیفه رحمه الله آمده، در مبسوط امام محمد بن حسن خودشان نقل کردن و از امام ابو یوسف هم نقل شده و امام امرؤ القاری هم در شرح فقه اکبر یادآور شدن. در تمام حالات امام ابو حنیفه رحمه الله این را مکروه میداند، چون در هیچ یک از دعاهای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم صحابه کرام ائمه ثبوت ندارد. اگر ثبوت میداشت اشکال نمیدین، چون ثبوت ندارد. اگر این خوب میبود لو کان خیرا لسبقونا الیه، لذا اگر خوب میبود حتما اونها پیش انجام میدادن. لذا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه میگه که حتی با پایه های عرش هم از الله تبارک و تعالی کسی دعا بکنه و متوسل شود، این مکروه است. مکروه بودنش به اساس است که هیچ ثبوت ندارد و اکره ان یسأل الله الا به، مکروه میدانم که الله تبارک و تعالی با جزی که با خودش و با ذات و صفاتش سوال شود و با تقرب با او سوال شود، به چیزی دیگری او از او حاجت خواسته نشده. دعاهایی که ما در قرآن کریم داریم، قرآن کریم پر از دعا هست، صدها دعا از تمام انبیا علیهم السلام و احادیث صحیح از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، در هیچ حدیث صحیح و ثابت توسل به ذوات فاصله در دعا وجود ندارد. لذا امام ابو حنیفه رحمه الله ایرا مکروه دانستن و در این مسئله ائمه مذهب حنفی نسبت به تمام ائمه اقوال صریح‌تر و دیدگاه شدیدتر و جدی‌تر دارند. سبحان الله. جزاکم الله خیر. راجع به همین مسئله توسل نیز یک از بینندگان سوال کردن که شیعه بودن، گفتن که خب وقتی یک سنی میره بالای سر یک مریض آیا دعا میکنه برای مریض، و کسی هم که میره حج آیا بهش میگن، این سنی‌ها بهش میگن که برای ما هم دعا بکن در حج، آیا این کارشون توسل به حساب نمیآید؟ اینجا دعا برای شخصی هست و خواستن دعا یکی برای کسی که پیش حضور داره
بدون اینکه تو را حاضر و ناظر قدرت مافوق طبیعی و قدرت الهی برای او قائل شوی، با او اساس از اون میخوای قسمی که با استخدام وسایلی که هست، قسمی که گفته میشد ما تحت الاسباب، و با استفاده از وسایل طبیعی از او میخوای که برای تو دعا بکنه. این در دعاهای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هم ثابت است و هیچ یکی از گروه های اسلامی در این اشکال نمیبینند. اونجا که اشکال در دعا از غیر الله تبارک و تعالی هست در دو مورد. یکی از الله تبارک و تعالی، یعنی از آن چیزی که از الله تبارک و تعالی میخواهی از غیر الله تبارک و تعالی بخواهی، یعنی از شرک که حساب شده از برادران اهل تشیع و خرافی های دیگره. به این اساس هست که اونها حاجت از غیر الله تبارک و تعالی میخوان و قسمی که در دو آیاتی پیشتر تلاوت کردیم و آیات های متعدد از قرآن کریم این جزئی از شرک به شمار رفته و آنچه که اونها میخواهند به اساس ای که قسمی که ما الله تبارک و تعالی را در همه جا حاضر و ناظر میدانیم و قدرت همگیر بالای تمام چیزها و مافوق طبیعت بدون ضرورت به استفاده وسایل طبیعی. همین قدرت را اونها برای الله تبارک، برای همون امامان یا برای پیرها و مزاراتی که از اونها التجا میکنن میدانند. یعنی آنچه که برای الله تبارک تعالی قدرت و کمال علم حیاتی که برای الله تبارک تعالی مسلمان ها میدانند و به او اساس از الله تبارک تعالی میخواهند، به امو اساس اینها از او افراد میخواهند. به این اساس این شرک به شمار شده و جزئی از اعمال شرکی به شمار رفته. اما کسی که در صورتی که مثلا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم زنده بود، اماما زنده بود، برای اتباع خود دعا میکردن و اونها برایشان میرفتن و حضوریاب شده از اونها دعا میخواستن، همچنین که در روز قیامت از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از اونها دعا میخواد. یعنی رفته پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیش از اون میرون و او از الله تبارک و تعالی برایشان دعا میکنه، چون اونجا حضور داره و هیچ نوع تصوری قدرت الهی و قدرت خدایی دادن برای او شخص وجود ندارد. اینجا مشکل در این هست که از افراد طلب دعا میخواهند، حاجت طلب دعا از اونها میکنن، دعا طلب میکنن که برایشان این مشکل از الله تبارک و تعالی حل کنه. در اونها این دو چیزه تصور میکنن، یکی قدرتی که الله تبارک و تعالی داره و بینایی و شنوایی و علمی که برای الله تبارک و تعالی قائل هست او را برای اونها میدهند و اینجا شرک میکنن در این اعتقاد خود. لذا عمل کرده از اونها شرک به شمار رد، اما این دیگرها این چیزی را و این بینش را در این مورد ندارند، لذا این مورد شرکی حساب نمیشه. جزاکم الله خیر. جناب دکتر، وقت ما نیز به پایان رسید و سوالای بیننده ها نیز باقی ماند. به پایان اومد این قسمت و سوال ها همچنان باقی است و از کسانی که نتونستیم به خاطر دیگ وقت به سوالاشون بپردازیم عذر و پوزش می‌طلبم و انشاءالله تا یک دیدار دیگر شما بینندگان را به الله متعال میسپاریم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.